با دوستان همدرد باش، چون خاک باش و گرد باش. دور از بر نامرد باش، یک روز باش و مرد باش. دور باش از فعلی زنی، از ناکسی و رهزنی. هرگز مکن طول منی، یک روز باش و مرد باش. 100 سال نامردانه حیف، نامرد را جانانه حیف. بر او زنی دیوانه حیف، یک روز باش و مرد باش. هرگز یگان وقت بهر زن، از پشت مادر گپ مزن. این کار مرد نیست کار زن، یک روز باش و مرد باش. دل پاره بنمود مادرت، از سوز و از دردی سرت. باشد همیشه در برت، یک روز باش و مرد باش. بنما پدر را احترام، با مهر بر او کن سلام. با هستیش داری تو نام، یک روز باش و مرد باش. از فعل نامردانگی، کردند همه بیگانگی. ماندی چو مرغ خانگی، یک روز باش و مرد باش. هرگز مخور تو حقی کس، نیشه مزن مثل مگس. بر قدر یارانت برس، یک روز باش و مرد باش. هرگز نکردی بندگی، از خود بماندی گندگی. یاران زی تو دل کندگی، یک روز باش و مرد باش. زهر می چکانی مثل مار، بر قلب هر یک بیمدار. روزی تو هم می گردی خوار، یک روز باش و مرد باش. دو روی از زن بدتر است، هم بدتر از گاو و خر است. ناآدم و ناباور است، یک روز باش و مرد باش. فخری تو از جاه و جلال، او می رود هرگز نبال. فردا بیمانی در چه حال، یک روز باش و مرد باش. نعمت بدان از کردگار، فرزند و پول و مال و یار. آخر خزان گردد بهار، یک روز باش و مرد باش. دوری مجوی تو از نماز، گوی بر خدا راز و نیاز. درهای رحمت بر تو باز، یک روز باش و مرد باش. از شر شیطان کن حذر، بر سوی رحمان کن نظر. دنیا نمی ارزد بزر، یک روز باش و مرد باش. این عمر ما تکرار نیست، جای غم و آزار نیست. سوزی چو سوز نار نیست، یک روز باش و مرد باش. خواهی بمانی در بهشت، دور باش از هر فعل زشت. باید عدالت را بکشت، یک روز باش و مرد باش. چی می دهد کبر و غرور، دوستان زی تو گردیده دور. انجام کبرت زیر گور، یک روز باش و مرد باش. می گردی والله استخوان، از ذکر حق غافل نمان. می گویمت از سوز جان، یک روز باش و مرد باش. محکم پری گیرد ثواب، نظمش اگر یک قطره آب. داری تو حقی انتخاب، یک روز باش و مرد باش. با دوستان همدرد باش، چون خاک باش و گرد باش. دور از بری نامرد باش، یک روز باش و مرد باش. واقعا عزیزان دل، چه خیلی که در تمام سبهای پیشینه گفته بودیم و باز خواهیم گفت. برادران و خواهران اهل اسلام من، این مال و دنیا، این سر و سولت در روز محشر هیچ قدری ندارد. اگر سر و سولت داشته باشی و مال و زر داشته باشی و لیکن اعمال ناپاک داشته باشی و نسبت یک انسان ظلم کرده باشی و از دنیا نامی بد ترک کنی، در روز محشر برای هر یک اون عمل زشت خود جواب خواهیم داد. الهی الله سبحانه و تعالی آخرتی هر یک ما و شما را به خیر گرداند. لیکن در حقیقت امروز بسیار هستند جوان پسرانی که امروز با هر راه ها صاحب دوستم گشتند و دیگه اون دوستان اون یاران خود را قدری نظر نمی کنند. ای بنده، ای برادر، ای فرزند آدم، تکرار با تکرار میگویم که الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم الشان میفرماید: بسم الله الرحمن الرحیم فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره. ای بنده، در خاطر دار که به هر ذره کار خوب مکافات خواهی گرفت. و من یعمل مثقال ذره شر یره، و به هر ذره کاری بد سزا خواهی گرفت. پس به حرمت خداوند ای دوست من، از خود یک نام گذار که در آینده تو را با شادی به یاد بیارند. از خود یک نام گذار که تو را
فقط در حق دعای خیر کنند. از خود یک نامی گذار که تو را فقط در دلهای خود با نام نیک جای کنند. خداوند متعال همه ما و شما را در حفاظت خودش نگه دارد و از راه خطا، از عمل خطا در حفظ امانت خودش نگه دارد و برای راست اهدنا الصراط المستقیم هدایت فرماید. و البته نگفته نماند که این مصرعی که در بالا شنیدین از جانب برادر یال قدر ما و شما اکی جمشید محکمپور ایجاد گردیده. الله سبحانه و تعالی این برادر را در حفاظت خودش نگه دارد و برای کار رزق روزی حلال نصیب روزشون گردانه و قلم این برادر را برا گرداند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکات. با احترام دوست برادر شما امید رحمت. الله تبارک و تعالی یار نگهبانی همه شما باشد. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.